خیلی اولین بار مفهوم ثروت، مالکیت، سرمایه گذاری، رقابت و حذف رقیب رو نه توی کتابا یاد گرفتن نه توی دانشگاه. روی یه میز درکش کردن با چند تا اسکناس کاغذی و یه بازی که یاد داد موفقیت یعنی باخت بقیه. اسم این بازی مونوپولیه. اما این بازی اصلا قرار نبود اینو یاد بده. صندوق شانس، بلیت بگیرید و $200 بردارید. این صدای آشنای بازی مونوپولیه. بازی مونوپولی همیشه با یه دروغ شروع میشه. اینکه همه برابرن. هر بازیکن مقدار مشخصی پول میگیره. همه از یک نقطه شروع میکنن. هیچ کس برتری نداره. هر نوبت تاس میریزی و حرکت میکنی. به ظاهر همه چیز شانسیه، اما خیلی زود میفهمی شانس فقط انتخاب این بازی بود، نه خود بازی. هر زمینی که روش میستی اگه صاحب نداشته باشه میتونی بخریش. همین تصمیم‌های اولیه سرنوشت کل بازی رو میسازه. یکی جلو میفته، یکی عقب. اولین کسی که جلو میفته قدرت میگیره. کسی که دیر برسه باید اجاره بده، نه به خاطر اشتباه بلکه به خاطر تأخیر. و اینجاست که بازی تغییر میکنه. تو پول نمیبازی چون اشتباه کردی، تو پول میبازی چون دیر رسیدی. اگه همه زمین‌های یک رنگ رو داشته باشی میتونی خونه بسازی و بعد هتل. خونه ها اجاره ها رو چند برابر میکنن. هتل ها تقریباً مرگ اقتصادی رقیبن. از اینجا به بعد بازی دیگه رقابت نیست، بقاست. کسی که انحصار داره تقریباً همیشه میبره. کارت های شانس و صندوق جامعه گاهی کمک میکنن، گاهی ضربه میزنن، اما هیچ وقت ساختار بازی رو عوض نمیکنن. بازی وقتی تموم میشه که فقط یک نفر باقی بمونه. بقیه بازنده نیستند، حذف شدن. مونوپولی بهت یاد نمیده چطور بازی کنی. بهت نشون میده سیستم چطور کار میکنه. و حالا که میدونی مونوپولی چطور بازی میشه، باید بدونی این طراحی تصادفی نبود. این دقیقاً همون درسیه که الیزابت مگی میخواست مردم با گوشت و پوست حس کنن. الیزابت مگی متولد 1866، دورانی که زنها نه حق رأی داشتند نه مالکیت مستقل و نه حتی حق این که جدی گرفته بشن. اما مگی فقط یک زن معمولی نبود. اون شاعر بود، نویسنده بود و مهمتر از همه به شدت سیاسی فکر میکرد. الیزابت مگی نویسنده، فمینیست و طرفدار نظریات اقتصادی هنری جورج بود. نظریه مالیات واحد. اون معتقد بود انحصار زمین و سرمایه جامعه رو نابود میکنه. الیزابت یک سوال داشت: چطور میشه مفاهیم پیچیده اقتصادی رو به مردم عادی فهمون؟ جوابش غیر معمول بود: بازی. سال 1903 الیزابت مگی چیزی ساخت که اسمش رو گذاشت The Landlord's Game، بازی صاحبخانه. این بازی تفریح نبود، اعتراض بود. بازیکنها زمین می خریدند، اجاره می گرفتند، فقرا فقیرتر می شدند، ثروت در دست چند نفر جمع می شد. اما بازی مگی دو مجموعه قانون داشت: یک قوانین ضد انحصار، آنتی مونوپولیست، که در اون ثروت بین همه به اشتراک گذاشته می شد، و دوم قوانین انحصار، مونوپولیست، که هدف اون ورشکست کردن رقبا بود. همون نسخه‌ای که امروز ما میشناسیم.
مگی میخواست بازیکنان ببینند که قوانین انحصاری چقدر ناعادلانه و مخرب هستند. بازیکنها با تجربه شخصی میفهمیدند کدوم سیستم جامعه رو نابود میکنه. سال 1904 الیزابت مگی بازی رو ثبت اختراع کرد. بازی محبوب شد، نه از راه شرکت ها بلکه از راه مردم. دانشجوها، معلمها، خانواده ها قوانین رو تغییر میدادن، اسم خیابون ها رو از محله خودشون میذاشتن، بازی رو دستساز میساختن و هر شهر نسخه خودش رو داشت. و دقیقاً همینجا بود که کنترل بازی از دست الیزابت مگی خارج شد. چارلز دارو فروشنده‌ای ناموفق بود. یک مرد بیکار در دوران رکود بزرگ دهه 1930. نه اقتصاددان، نه طراح بازی. یکی از همین نسخه های مردمی بازی رو دید و اون هم دست به شخصی سازی خودش زد. قوانین رو ساده کرد. با تغییراتی مثل اضافه کردن اسامی خیابون‌های آتلانتیک سیتی، پیام انتقادی تقریباً حذف شد. دارو در واقع بازی رو از دوستاش یاد گرفت که اون رو از نسخه های دستساز بازی صاحب خونه یاد گرفته بودن. اما دارو چی ساخت؟ مونوپولی، یه بازی رومیزی چند نفره. بازیکنها با انداختن تاس دور یه صفحه حرکت میکردن. زمین میخرن، اجاره میگیرن، ساختمون میسازن و سعی میکنن پول بقیه رو تموم کنن. هدف بازی؟ هدف مونوپولی خیلی ساده است. آخرین نفری باش که ورشکست نشده. هیچ همکاری در کار نیست. یا میبری یا بقیه رو حذف میکنی. اسم بازی هم دقیقاً همین رو میگه. مونوپولی، انحصار. در واقع دارو تمرکز بازی رو گذاشت روی قانون دوم مد نظر الیزابت مگی. اما چرا این بازی متفاوته؟ برخلاف بیشتر بازی‌ها در مونوپولی هرچی جلو میری برگشت سخت‌تر میشه. کسی که زودتر زمین بخره قدرت بیشتری میگیره و کسی که عقب بیفته تقریباً هیچ شانسی نداره. بازی طوری طراحی شده که دائما نابرابری بیشتر بشه. به همین دلیله که مونوپولی دوست داشتنی نیست. تحمل میشه. بازی که باعث دعوا میشه خستگی میاره و معمولاً نصف کار رها میشه. این حس ناعادلانه، این خستگی، این عصبانیت، مونوپولی از اول هم قرار بود همین حس رو ایجاد کنه. دارو بازی رو با نام خودش با عنوان مونوپولی ثبت اختراع کرد و داستانی ساخت که شرکت‌ها عاشقش شدن. داستانی از خودش. ادعا میکنه که اونو سر سفره شام و برای سرگرمی بچه‌هاش اختراع کرده. یه قصه گرم و دوست داشتنی برای بازاریابی. درست تو روزای سخت. قصه یه جور قهرمان آمریکایی. پارکر برادرز این داستان رو خرید، نه فقط بازی رو، داستان رو. داستان مردی که در اوج ناامیدی با خلاقیت خودش دست به ابتکار زد و موفق شد. مونوپولی دارو مثل بمب ترکید. شرکت پارکر برادرز غول بازی سازی که قبلاً بازی خود الیزابت مگی رو رد کرده بود چون خیلی سیاسی و پیچیده بود، حالا برگشت و بازی دارو رو خرید. چرا؟ چون دیگه سیاسی نبود، فقط یه بازی بیرحمانه برای ورشکست کردن دوستات بود. یه موفقیت تجاری محض. سالهای اوایل 1930 بازی مونوپولی نسخه دارو محبوب شد. در اوج محبوبیت مونوپولی
الیزابت مگی به مطبوعات مراجعه و حقیقت رو فاش کرد. وکلای شرکت پارکر برادرز فهمیدن که این بازی ریشه های قدیمی تری داره و اسم الیزابت مگی در پتنت های قدیمی تر ثبت شده. برای یک شرکت بزرگ این یعنی ریسک حقوقی. پارکر برادرز رفت سراغ الیزابت مگی، نه برای بزرگ داشت و نه برای انصاف اخلاقی، برای بستن پرونده حقوقی بالقوه. مگی پتنت فعال بازی صاحب خونه رو داشت و میتونست حداقل روی کاغذ دردسر درست کنه. پارکر برادرز به مگی گفت ما میخوایم نسخه تو از بازی رو بخریم به عنوان یک بازی آموزشی، نه نسخه اصلی مونوپولی. فقط $500 برای حق اختراع پرداخت شد، بدون حق امتیاز، بدون ذکر نام به عنوان خالق مونوپولی، بدون مشارکت در فروش آینده. اما الیزابت مگی چطور قانع شد؟ چون در عوض پارکر برادرز قول داد بازی صاحب خونه رو هم چاپ کنه. برای مگی انتقال پیامش از پول مهمتر بود. پارکر برادرز این کار رو هم کرد، اما در نسخه محدود. حالا پارکر برادرز حقوق این ایده قدیمی رو هم داشت. بازی که برای انتقاد از سرمایه‌داری ساخته شده بود، حالا توسط سرمایه‌داران بزرگ به فروش می‌رسید. مگی از نظر قانونی شکست نخورد، از نظر تاریخی حذف شد. چارلز دارو به عنوان مخترع افسانه‌ای شناخته شد و میلیونر شد. الیزابت مگی بقیه عمر خودش رو در گمنامی و اغلب در فقر گذروند. گفتیم که مونوپولی یک بازی رمزیه. پاس، زمین، پول، اجاره، هدف و شکست کردن بقیه. بازی که از همون دقیقه اول نابرابری تولید میکنه. پس یه سوال منطقی پیش میاد. اگه مونوپولی اینقدر استرس‌زاست، چرا این همه آدم عاشقش شدن؟ قوانین مونوپولی سادن. هر کسی در هر سنی میتونه توی 5 دقیقه یادش بگیره. اما نتیجه ها پیچیدن. بازی کم کم تبدیل میشه به یک جنگ روانی. سادگی قوانین به اضافه پیچیدگی تجربه. برای خیلی ها مونوپولی اولین جایی بود که قدرت اقتصادی رو تجربه میکردن. خرید زمین، گرفتن اجاره و شکست کردن دیگران، اینها در دنیای واقعی سختن، اما روی یک تخته بازی بی خطر و وسوسه کننده. مونوپولی فقط یک بازی نیست، یه تئاتر کوچیکه. طمع، امید، خشم، ائتلاف، خیانت، همه توی یه عصر خانوادگی. کمتر بازی هست که اینقدر احساسات رو بیرون بکشه. بازی ناعادلانه است و دقیقاً به همین دلیله که واقعی به نظر میرسه. خیلی ها زندگی رو همینطوری تجربه میکنن. یکی جلو میفته، بقیه هر چقدر تلاش کنن نمیرسن. مونوپولی این حس رو شبیه سازی میکنه. قبل از اینکه شرکت‌ها وارد ماجرا بشن، مونوپولی توسط خود مردم پخش شد. هر خانواده نسخه خودش رو داشت. اسم خیابون‌ها رو عوض می‌کردن، قوانین دستکاری می‌شد. این حس مالکیت باعث شد بازی زنده بمونه. مونوپولی محبوب شد نه چون عادلانه بود، نه چون مهربون بود، بلکه چون واقعی بود، ساده بود و به مردم اجازه میداد نقش‌هایی رو بازی کنن که توی زندگی واقعی نداشتن. اما این محبوبیت یک سوء تفاهم بزرگ بود، چون مونوپولی قرار نبود ستایش قدرت باشه، قرار بود هشدار باشه. بازی که قرار بود هشداری علیه انحصار باشه، تبدیل شد به جشن انحصار. برنده کسی که همه رو ورشکست میکنه. پیام الیزابت مگی نه فقط نادیده گرفته شد، بلکه دقیقاً برعکس شد. مونوپولی فقط یک بازی نیست، یک شیء فرهنگیه.
چیزی که میلیون ها بار بازی شده بدون اینکه کسی بپرسه این دقیقاً برای چی ساخته شده بود. اما اگه همه چی اینقدر مخفیانه پیش رفت، پس چطور امروز ما داریم درباره الیزابت مگی حرف میزنیم؟ اینجا قهرمان دوم داستان ما وارد میشه، رالف آنسباخ. سال 1973 رالف یه استاد اقتصاد توی دانشگاه سان فرانسیسکو بود. اون که از طرفدارای پروپاگورس اقتصاد آزاد بود، یه بازی ساخت به اسم آنتی مونوپولی. هدفش ساده بود، میخواست به دانشجوهاش یاد بده که چطور میشه با انحصار مبارزه کرد. اما شرکت جنرال میلز که اون موقع صاحب پارکر برادرز بود اصلاً از این ایده خوشش نیومد. اونا خیلی سریع از رالف شکایت کردن. ادعاشون هم این بود که اسم مونوپولی حق انحصاری اونهاست و هیچ کس دیگه‌ای حق نداره بازی با اسم مشابه بسازه. رالف آنسباخ یه آدم معمولی نبود که زود جا بزنه. اون وقتی دید داره توی یه دعوای حقوقی غولاسا غرق میشه، تصمیم گرفت بره سراغ ریشه اصلی بازی. اون شروع کرد به تحقیق درباره تاریخچه مونوپولی تا بتونه توی دادگاه از خودش دفاع کنه. و درست همینجا بود که اون بمب خبری منفجر شد. رالف توی تحقیقاتش به طور اتفاقی به حق اختراع سال 1904 برخورد کرد که روش نوشته شده بود بازی صاحبخانه، مخترع الیزابت مگی. رالف فهمید که تمام ادعاهای پارکر برادرز درباره اینکه چارلز دارو مخترع بازی بوده یک دروغ بزرگ تبلیغاتیه. اون متوجه شد که مونوپولی دهه‌ها قبل از اینکه دارو اصلاً وجود داشته باشه بین مردم بازی می شده. اون حتی تونست با بازمانده های مگی و آدم هایی که نسخه های دستساز قدیمی رو بازی می کردن مصاحبه کنه. جنگ حقوقی رالف با این غول بازی سازی 10 سال طول کشید. پرونده حتی به دیوان عالی آمریکا هم رسید. رالف توی این راه تا مرز ورشکستگی رفت، اما عقب ننشست. اون میخواست ثابت کنه که هیچ کس نمیتونه یه ایده عمومی و تاریخی رو به نام خودش سند بزنه. در نهایت رالف آنسباخ پیروز شد. دادگاه رأی داد که مونوپولی یک کلمه کلیه و پارکر برادرز نمیتونه جلوی بازی‌های مشابه رو بگیره. اما مهمتر از پیروزی حقوقی این بود که رالف اسم الیزابت مگی رو دوباره زنده کرد. اون بعدها با انتشار کتاب میلیاردها دلار کلاهبرداری مونوپولی به دنیا نشون داد که مخترع واقعی این بازی کی بوده. پس اگه امروز ما میدونیم که مونوپولی در اصل یه بیانیه سیاسی علیه طمع بوده، همش رو مدیون لجبازی و کنجکاوی یه استاد اقتصاد هستیم که نترسید و جلوی یه سیستم بزرگ ایستاد. اما برای الیزابت مگی خیلی دیر بود. او در سال 1948 درگذشته بود، تقریباً ناشناخته. این فقط داستان یک بازی نیست، داستان اینه که چه کسی روایت رو کنترل میکنه. آیا این یه دزدی هنرمندانه بود یا فقط بازی سرنوشت؟ شما بگید. پس تا بعد، یا اگر ندیدمتون، خدا نگهدار.